سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همه علاقه‌مندان به حوزه تست نفوذ و امنیت سایبری. اینجا کانال کلاسفیدای ایرانه و قرار واقعی ترین و تخصصی ترین آموزش ها رو اینجا با هم دیگه ببینیم. با ما همراه باشید تا بهتون بگم که چطور میشه از این راه، یعنی از راه تست نفوذ یا امنیت سایبری درآمدزایی کرد و اصلا به چه دردی میخوره. این کانال برای کسایی ساخته شده که دنبال دانش عمیق و کاربردی از فضای سایبری هستن. دوستانی که میخوان از این راه کسب درآمد بکنن یا مغازه‌ای دارن، به عنوان مثال مغازه موبایل فروشی تعمیرات موبایلی دارن و میخوان به دانششون افزوده بشه. خب براتون آموزش‌های متنوعی داریم که به صورت پلیلیست و خیلی تفکیک شده قرار خواهیم داد. آموزش‌ها هم از لینوکس، تست نفوذ، انواع هک، راه‌های مقابله با نفوذ غیرقانونی، ریکاوری انواع حافظه‌های داخلی و خارجی و از همه مهمتر جمع‌یابی موبایل که خیلی پرطرفدار هست در بین دوستانی که بحث تعمیرات موبایل انجام میدن و یا چیزی رو توی کامپیوتر یا گوشیشون قرار پیدا بکنن و از اون استفاده بکنن. ابزارهای تخصصی و دانش تخصصی باعث میشه که خیلی زودتر بتونید رشد بکنید. من این ابزارها رو به شما معرفی میکنم. ابزارهایی هستن که بسیار تخصصی هستن. آموزش‌هاشون رو از پایه به شما یاد میدم و فقط کافیه کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فشار بدید که اگر ویدیوی جدیدی براتون قرار دادم حتما ازش باخبر باشید. اینجا کلیه قوانین مربوط به این حوزه رو به شما حتما خواهم گفت توی ویدیوهای بعدی و اینکه شرح میدیم که چطور رفتار بکنید که از نظر قانونی مشکلی براتون پیش نیاد و از نظر اخلاقی هم بتونید یک هکر کلاسفید بشید. توی کانال ما ممکنه افراد متخصص باشن، اساتید محترم. من جسارت نمی کنم، حتما اگه جایی رو دیدید که اشتباه کردم حتما توی کامنت ها به من بگید. اگر هم نقطه نظر و یا صحبتی هست حتما برام کامنت بذارید. حتما سعی میکنم که جواب شما رو در اسرع وقت بدم. مطالب خیلی مهمی رو اینجا قراره با هم دیگه کار بکنیم، هم به صورت تئوریک هم به صورت عملی، از نصب ویندوز روی کامپیوترهای واقعی گرفته تا نصب ویندوز روی محیط مجازی سازی و همونطور که میدونید یک دوره‌ای هست تحت عنوان ICDL که همون مخفف گواهینامه بین‌المللی مهارت‌های رایانه هست. البته قسمت ویندوزش یک خلاصه از ICDL رو به شما حتما خواهم گفت. اون چیزایی که حالا مد نظر ما هست و برای آموزش‌های ما نیاز هست. یادتون باشه حرفه‌ای‌ها از پایه شروع کردن، نه راه‌های میان برد. اگه میخوای حرفه‌ای بشی بهتره با بیس کار آشنا بشی. ما به عنوان مثال در بحث ریکاوری اومدیم از پایه آموزش ها رو شروع کردیم و حتی به ریزترین چیزهای مربوط به ذخیره سازی پرداختیم که کاملا متوجه بشید که ریکاوری به چه معناست و چه مدلی انجام میشه، چجوری پیشرفت. اما توی چیزهای دیگه مثل بحث‌های تست نفوذ و هکینگ و اینها ویدیوی بعدی ما رو حتما ببینید. در خصوص قوانین مربوط به این حوزه هست، قراردادهایی که باید تنظیم بشه و چیزهایی که باید رعایت بشه طبق قوانین بین‌المللی و قوانین جمهوری اسلامی ایران به شما توضیح دادم. تا ویدیوی بعدی موفق و پایدار.